از چند عمل جراحی زانو باید فیزیوتراپی می کردم. اما هنوز آماده نبودم. طبق گفته فیزیوتراپیست، عمل جراحی به پام آسیب رسونده بود و عضلاتم از کار افتاده بود. پایی که سالها در حال حرکت بود در عرض 20 دقیقه از کار افتاد. اما من باید متعهد می شدم که دوره درمانی رو طی کنم. بعضی روزها خسته کننده و بعضی روزها دردناک بود. ولی من یه را بیشتر نداشتم. باید به این درد غلبه می کردم تا خوب بشم. در غیر این صورت باید معلولیت رو به جان می خریدم. یک رابطه زخم خورده هم درست مثل عکس‌العمل یک عضله به جراحی کم دردناک نیست. شرایط دردآور ما رو ناامید میکنه و باعث میشه از تجربه کردن خیلی از مسائل عادی زندگی ناتوان بمونیم. به هر حال زخم‌های به وجود آمده در زندگی چه توسط خودمون و چه توسط دیگران بدون قدرت صلیب قابل درمان نیستن. اگر به دنبال ترمیم خودمون هستیم، باید با چشم دوختن به عیسی دیدگاه خدا رو برای چیزی فراتر از آنچه اکنون تجربه می‌کنیم درک کنیم. در برابر سختی‌ها مقاومت کنیم تا مسیح ایمان ما رو رشد بده. او با میل و رغبت به روی صلیب رفت و نمونه خوبی برای ما شد. به محبت خدای پدر ایمان داشته باشیم، حتی وقتی او ما را تنبیه میکنه و به ما نشون میده که بعضی چیزها رو باید تغییر بدیم. وقتی که خداوند به ما زندگی تازه میبخشه، باید تسلیم کار او بشیم، زیرا وقتی به دستها و پاهای سست و لرزان خود نیرو میبخشیم و در راه راست قدم برمیداریم، تنها او میتواند قلبهای شکسته ما رو شفا دهد. وقتی مطیع باشیم و دعا کنیم، او ما رو ترمیم میکنه. در کدوم قسمت زندگی از نظر روحانی به خاطر مشکلات و دردها ناتوان شدید؟ برای ترمیم در این قسمت ها چه قدم هایی در عمل لازمه؟